آیا در مورد پسر هیلگر ابلیس وسواس الخناس تا حالا چیزی شنیدید؟ اگر نشنیدید و یا اگر شنیدید آن هم به واسطه قرآن، با من در ادامه همراه باشید تا این موجود بسیار بسیار زیر پوستی رو براتون معرفی بکنم و بدانید که مطمئناً همین امروز در زندگی شما حضور داره و شما از حضور او کاملاً به صورت بسیار بسیار آرام بی اعتنا هستید و خبری ندارید. با من تا انتها همراه باشید تا از این راز برای شما پرده بردارم. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب خدمت تک تک شما گرامیان و همراهان کانال، امیدوارم در هر کجای گیتی که هستید به دور از کجی و کاستی همراه با تندرستی باشید. گرامیان، یک مطلب رو بارهای بار بهتون تکرار کردم و این هست که اگر میخواید در زندگیتون، در کارهای علوم غریبه یا هر چیز دیگه بهره مند بشید از الطاف بی‌نهایه کائنات و خداوند، به پدر و مادرتون احترام بگذارید و یکی از اون چیزها که اصطلاحاً باعث میشه که شما به پدر مادر احترام نذارید همین موجوده. دوستان، الان امروز باهاتون صحبت میکنم در موردش و پته اون رو براتون میریزم روی آب تا ببینید این چگونه وارد زندگی شما میشه، به راحتی بدون هیچ گونه مشکلی وارد زندگیتون میشه و شما رو از زندگی عادی خارج میکنه و یک موجودیت دیگه به شما میده. دوستان، من عزیزانی که کانال رو همراهی میکنن، در پلیلیست واقعیات ماورا من موجودات خیلی زیادی رو سعی کردم از ماورا و طبیعه حقایقش رو براتون صحبت بکنم. در مورد تسخیرات صحبت کردم، در مورد دروغ‌هایی که در این زمینه بوده. در انتهای همین برنامه میگذارم و برید اون رو ببینید. اما امروز صلاح دونستم با توجه به این همه اشکالات که اصطلاحاً در زندگی ها هست و آلودگی ها مخصوصاً، در مورد این موجود صحبت بکنم. من در مورد بعضی از قبایل جن صحبت کردم، بعضی از اونها رو نام بردم. نام یک طایفه واقعاً اینجا خالی بود، اون هم طایفه بنی خناس. بنی خناس، خناس جز فرزندان بزرگ و اصطلاحاً می شود گفت از اون دسته هست که ابلیس روی اون واقعاً حساب میکنه. یعنی اگر جایی کاری بخواد انجام بشه و کسی نتونه از فرزندان ابلیس اون رو به هر ترتیبی انجام بده، اون کار رو میدن به کی؟ به آقای خناس. ذریه ابلیس دوستان موجودات مختلفی در این طیف فرکانسی اصطلاحاً ذریه ابلیس هستن. یه طیف فرکانسی هست و در اون فرکانس انواع اقسام از این موجودات وجود دارن. اما وسواس الخناس همون جور که در قرآن اسم او آمده، دوستان ببینید این فرد و این موجودیت چقدر مهمه که قرآن داره شخصاً به او اشاره میکنه. من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس. قرآن کامل داره اون رو به شما چیکار میکنه؟ کامل داره آشنا میکنه، کامل داره اون رو به شما معرفی میکنه. میگه وسواس الخناس اصلا کیه؟ چی کار میکنه؟ کارش چیه؟ کارش همین هست، الذی یوسوس فی صدور الناس، همانا که اون در صدر منظور چه هست در صدر؟ این که بعضیا میگن شیطان رفته تو چاکرات، واقعا تو چاکرا نمیره عزیزان. حالا یه چیزی شنیدن ولی این نیست. اون آقایی که میاد میگه کریستال $20,000 بیا بخر، شیطان رفته تو چاکرات، من همجایش دارم میگم اشتباه موضوع رو فهمیدی. این در صدر شما، منظور تو سینه‌تون نمیره عزیزان، که منظور این هست در معرفت شما و در دل شما. دل نگاه بکنید، شناخت خداوندی است، یعنی سیم اتصال شما با حضرت حق. بزرگترین انرژی رو از سمت چاکرای چهارم شما دارید انتقال میدید و میگیرید در معرفت، در محبت، در انسانیت. او میاد چی کار میکنه؟ در این راه شما رو بدگمان میکنه، تنبل میکنه.
تنبل میکند. بعضی ها میگن آقا من حوصله نمیدونم نماز خوندن ندارم، حوصله مثلا یکی میاد بهم خوبی میکنه نمیتونم خوبیشو جواب بدم، یا مثلا بر فرض مثلا با دیگران بد اخلاقم، اصطلاحا نمیتونم یکی به یکی خوبی میکنه من ببینم یکی به یکی خوبی میکنه، یکی اصطلاحا انسان خوبی هست سعی میکنم برای اون هر جور شده از یه ور یه تله درست بکنم بره بیفته تو چاه. همه اینها چه در زندگی شما چه در غیر از زندگی شما کار این موجوده. او موجودیتی داره. من قبلا در یک برنامه در مورد اصطلاحاً موجوداتی که زی گروه اون هستند و در رده گروهی اون هستن باهاتون صحبت کردم. گفتم یه سری موجودات هستن به این شکل، شاید در کارتون ها دیده باشید دوستان، شاید در کارتون ها این موجودات رو دیده باشید و براتون عکسش رو کشیده باشن. یه موجودات کوچیکی هستند و اصطلاحاً در کارتون ها هر کی اون رو دیده مطمئنا خیلی قشنگ کشیده اون رو. این موجودات در رگ و اندام شما فقط تنها موجوداتی هستند که در رگ و اندام شما راه میرن، دیگه به جز اینا هیچ موجودی نمیتونه وارد رگ و اندام و پیوند شما بشه. کارش در خون غلطیدن هست و میره در خون شما غلط میزنه و شما رو در قدیم ها میگن یه چیزی به مثالی میزدن میگفتن طرف یه جوری زیر پوست داره حرکت میکنه، کار این همینه، زیر پوستیه، یه جوری تو زندگیتون میاد، روابط بین زن و شوهر رو به هم میزنه، روابط بین پدر و مادر رو به هم میزنه، غرور فرزندان رو برمی انگیزد بر پدر و مادر. اگر یه پدر و مادر یه حرفی زدن مثلا بچهش بگه نه، بعضی ها رو ما میگیم آقا برید لایک بکنید، میگه مثلا فلان کس رو من میگه چون لایک کن من لایک نمیکنم. دوستان این وارد زندگی های ما شده، من این رو جد به جد بهتون عرض میکنم، این نه اینکه بحث این برنامه باشه، نه، اکثر کسانی که ما هستیم در این مملکت این موجود به راحتی وارد زندگیمون شده، رابطه های ما رو به هم زده، کارش بسیار بسیار به اصطلاح میشود گفت که هنرمندانه است در رده خودش. حالا من در ادامه دو راه رو میگم که بتونید یه مقداری با این مبارزه بکنید و یه چیزی هم از سریات اون به شما میگم. دوستان تا اینجا رسیدیم، اگر میبینید این کانال براتون ارزشمنده، واقعا این کانال الان نیاز حمایت شدید داره. متاسفانه این کانال برای عده‌ای شده باب دشمنی و متاسفانه حالا چیکار کردن کانال مقدار محدود شده. با کامنت های انگلیسی حداقل 2 کامنت انگلیسی برای ما بگذارید و عزیزان لایک حتما مهمه، کامنت، سابسکرایب بسیار مهمه و عزیزان اونایی که سابسکرایب میکنن حتما این زنگوله رو بزنند. اینجا دیگه لااقل چیزی دارم میگم وسواس زیر پوستتون نره که فکر میکنید مثلا کسی بهتون دستوری میده، نه، این برای این هست که این کانال دم دسترس بقیه‌ای که از این مسائل اطلاع ندارن قرار بگیرید تا نرن توی راهی که تاریک هست و توی مشکل بیفتن. یه گزینه سوپر تانکس هم هست که اون پایین عزیزانی که میتونن از این کانال از این راه به کانال کمک کنن. کانال خودتون هست عزیزان، ما سعی میکنیم اینجا آگاهی رسانی و آگاهی درست بدیم به مردم. خب و اما مطلب مهمی که میخواستم بهتون بگم و باید اون رو مد نظر داشته باشید دوستان، این موجود به راحتی از حصارهای فرعی رد میشه. حصار فرعی مثل چی؟ مثلا مثل این هرزهایی که شما دارید، هرزهایی که انگشترهایی که میگیرید، مثلا دست منم انگشتر داره و اینها، اما شرط داره. اما به چه شرطی نمیتواند؟ خب اینو گفتیم، اینم باید بگیم. این به راحتی رد میشه، اما 2 شرط داره که شما وقتی این 2 شرط رو رعایت بکنید نمیتونه. عزیزان دوستان این موجود راحت در مغز شما زمزمه میکنه. این یکی از موجودیتاش عرض کردم داخل خون میره. یه موجودیت دیگه هم داره که میاد روی دوش شما سوار میشه. یعنی شما وقتی که در گوش چپ شما زمزمه میکنه، اینجا سوار میشه و زمزمه میکنه. مثلا میگه آقا الان ماورا به شما گفت این کار ولش کن، آدم اینجوریه، آدم، یا مثلا پدر به شما میگه پسرم بیا برو 2 تا نون بگیر، میگه ول کن الان تو مثلا خودش میتونه بره بگیره، بچهای دیگه نیستن تو بری بگیری.
یا مثلا شوهر به خانم میگه، خانم به شوهر میگه آقا مثلا 4 تا نون بگیر، مثلا پول بده میخوام امروز برم این کارو بکنم. به راحتی در گوش شما و در خون شما شروع میکنه به انجام اعمالی و فرستادن یک سری سیگنال ها و فرکانس هایی که باعث میشه شما رو به راحتی به اصطلاح از این اعمال منصرف و ضد اون عملی که شما میخواید براتون انجام پیدا بکنه. حالا یکی از چیزهایی که اصطلاحاً برای شما پیش میاد و میتونید از اون پیشگیری بکنید، حالا جز مراحل مثل عبادت و اینها که در عبادت بیشترین صدمه رو میزنه، اونهایی که عبادت میکنند و مغرور میشوند عزیزان، این یکی از بزرگترین صدمه هایی هست که این موجود میزنه در عبادت. و این که شما میگید من عبادت میکنم دیگه هیچی به من نمیتونه و من بالاترین فرد هستم در درگاه خدا و اینها، از همینجا وارد زندگیتون میشه. یکی رو از راهاش غروره. اما این که شما اصطلاحاً بتونید با اون مبارزه بکنید و عرض میکنم بتونید راههای اون رو ببندی، یک هرچه که او به شما وسوسه میکنه برخلاف اون لحظه تأمل بکنید و 3 مرتبه سوره چی بخوانید؟ سوره ناس بخوانید. حالا من در مورد لشکر بزرگ سوره ناس هم در یک برنامه صحبت خواهم کرد. در لحظه سوره ناس بخونید. سوره ناس دوستان لشکر بسیار قدرتمندی داره و شراره‌های آتشی که در دم نازل میشه. همون جایی که دیدید این داره به شما غلبه میکنه، حالت شما رو داره به هم میزنه و اینها، همونجا سریع 3 مرتبه سوره ناس رو بخوانید، بر کف دست فوت بکنید و از بالای پیشانیتون بکشید روی قلبتون و روی قلبتون رو ماساژ بدید. این عملش تموم میشه. اما یکی از مهمترین چیزهایی که باعث میشه به اضافه حصارهای فرعی، مهمترین چیزی که باعث میشه از او شما دوری بکنید و به اصطلاح اون رو بتونید شکست بدید، نداشتن منیته و غرور. این موجود عرض میکنم در جاهایی به شما غلبه میکنه که اصلا فکرشو نمیکنید، در عبادت، در سیر و سلوک، در همه اینها این موجود. همیشه سعی بکنید شکست نفس باشید، همیشه سعی بکنید خودتون رو پایین بشمارید، همیشه سعی بکنید در مقابل پدر و مادر، من بارها بهتون گفتم، در مقابل پدر و مادر خضوع داشته باشید، احترام بکنید. جایی که او رو به شدت آزرده میکنه، جایی که او رو به شدت در آتیش میندازه، وقتی شما به پدر و مادر، به بزرگترها احترام میکنید، منیت و غرور رو از خودتون میگیرید. و عزیزان دوستان بهتر هست بدونید که این آقای وسواس الخناس 7 لشکر داره. هر کدوم از این لشکرهاش بر یک چاکرای شما اثر میکنه. هر کدوم از اینها، هر کدوم از این لشکرش مخصوص یک چاکرای اصلی شماست. بر چاکرای ریشتون، بر چاکرای 2تون، بر چاکرای 3تون، یعنی وسواس جنسی، وسواس مالی، وسواس عبادی، وسواس سخنوری، وسواس نمیدونم من بهترین آدم روزگار هستم، وسواس این که من همه چیز را میبینم کسی از من بهتر نیست، وسواس این که من با همه عالم کائنات در ارتباطم. از هیچ موجودی نتونه شما رو بزنه زمین، این موجود شما رو به راحتی به زمین میزنه. موجودیت این فرد رو هم دوستان بهتون بگم، هیچ موقع خود وسواس الخناس تو زندگیتون وارد نمیشه. انقدر لشکرهایی داره و انقدر نوچه‌هایی داره که اونها وارد زندگی شما میشن و شما رو به راحتی میزنن زمین. از پول، از مال، نمیدونم از رابطه جنسی، از رابطه های خدمت شما عرض بکنم که عاطفی، از رابطه های عبادی و همه اینها رو شامل میشه. عرض کردم هیچ پسری از شیطان نیست که به اندازه او حیله‌گر و قدرتمند باشه. همه اینها قدرتشون معمولا در یک جای محدود میشه، ولی این موجود نه. حالا به شما یک دستوری میگم که این دستور رو انجام بدید. اگر تو زندگیتون همچین چیزی باشه انشالله بتونید براش غلبه بکنید. دستور چه هست؟ عزیزان هفته اول ماه قمری اول صبح غسل و نیت میکنید.
پشت هر نمازتون 72 مرتبه استغفار مخصوص میگید، استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه، و 72 مرتبه سوره ناس میخونید. این رو که خوندید پشت هر نمازتون همین باشه. انتهای شب، یعنی میخواید برید قبل از خواب، میرید در یک اتاقی که حالا تنها باشید خیلی بهتر هست، میرید در اون اتاق 101 مرتبه آیت الکرسی میخونید، سر به سجده میگذارید و ذکر یونسیه رو 41 مرتبه میخوانید، لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. در یک مقدار کاسه آب یه مقداری گلاب میریزید، اینا رو میخونید، میخوابید، یعنی میخورید، مقداری به صورتتون میزنید و این عمل رو، این آب رو میخورید. عزیزان، دستور بسیار قدرتمندی. از این آب میتونید به گوشه های منزلتون هم بپاشید، روی لباساتون هم بپاشید. این عمل رو 7 روز تکرار میکنید. فقط نباید قمر در عقرب باشد روز شروع. غسل هم مال 1 روزه. این عمل عزیزان بسیار بسیار بر او صدمه زننده هست و این موجود رو از زندگی شما آواره میکنه. فقط باز هم عرض میکنم منیت و غرور رو بذارید کنار، مخصوصا در قبال پدر و مادر. پدر و مادر عزیزان رب دوم انسان هستن و بدانید که ارزششون در کائنات بالاترین ارزشه و این در رسم ما ایرانی ها و نیاکان ما بوده. سعی بکنید که اون رو پاس بدارید و به دیگران، به کوچکترها این رو یاد بدید. عزیزان، از منیت و غرور دوری بجویید. از این که کسی بهتون چیزی میگه سعی بکنید ارزش استاد رو داشته باشید، به معلمتون بها بدید و در زندگیتون انسانهایی. عزیزان، یه چیزی من بهتون بگم و ختم برنامه بکنم. بزرگترین دشمن این موجود سپاسگزاریه. سپاسگزاری بزرگترین دشمن این موجوده. سعی بکنید سپاسگزار باشید تا راههای بلندی و بزرگی جایگاه براتون باز بشه. کانال رو عزیزان به شدت حمایت بکنید. میدونید که این کانال با گفتن حقایق عده‌ای رو دشمن خودش کرده و به شدت به حمایت شما گرامیان برای گفتن حقایق نیازمندیم. سپاسگزارم از با ما بودنتون و همراهیتون تا این لحظه. تا زمان دعا و برنامه‌ای که دیشب گذاشتم رو حتما برید نگاه بکنید، بسیار مهمه. یادار پایدار یارو یاور شما گرامیان.